اگر تو از دلت هر چیز گفتی ما او را دیگه باید بپذیرم، درست؟ همین معنایش از قرآن نمیست. اگر نبود؟ اگر نبود دیگه باز والا بیایی بکشین، در 1400 سال بیایی بکشین. چرا مظلوم نمایی میکنی؟ مظلوم نمایی نیست. مرا میگه اگه تو بود دین تره کو، من میگم اگه همه تو نبود باز مظلوم نمایی میکنی؟ آیا موافق هستیم چند دقیقه بحث علمی کنیم؟ بحث علمی راجع به دین اسلام؟ هر دینی که شما خودتان میپذیرین. خود دین اسلام خود هیچ بحث علمی باعث شدن نمیتونه، به خاطر که محمد یک دزد، دروغگوی، زنکباز مال مردم میگرفت، رای کاروانها را میگرفت و از خود آیات جور میکرد. در کجا ازی بحث علمی کرده میتونیم؟ خب خیر، حالا این معلوم میشه که از کجا ازی بحث علمی میکنیم در صورت که پایین نندازی. قبول است؟ خودت برای ما بگو که اول سر دوزیای یک نفر میتونیم بحث علمی کنیم؟ سر دوزیای از وام اگر صورت گرفته باشه بحث میکنیم و سر خودتان بحث میکنیم. قبول داری؟ باش که ما برای کتاب بکشم. کتاب سیرت رسول الله محمد ابن اسحاق قبول داری؟ او نظر کتاب تو نمیتونی بگی که کتاب قبول داری یا نداری. سر متن و سر موضوع بحث میشه. اطلاع است که امی کتاب یک تاریخ بسیار قدیمی و موثق اسلامه. یعنی من مؤخذ خود از این کتاب میگیرم. باید قبول داشته باشی که ما خودت قبول داریش؟ ما معلوم دار. آفرین. کتاب فرگشت قبول داری؟ تو در فرگشتش نرو، این با فرگشتش رابطه نداره. تو عقیده مرا زیر سوال ببر، ما باور تو را زیر سوال میبرم. منطق نمی حکم میکنه. غزوات محمد چی بود؟ بس میکنیم. میشه فرق بین غزوه و سیریه را بر ما بیان کنی؟ غزوه یعنی که محمد مستقیم در دوزی شامله، سیریه که خودش یک ذره کمردر بوده نرفته، دوزای خود رایی کرده. میشه غزوه را اصطلاحی و لغوی تعریف کنی؟ حالا مانا گفتی که کدام برای دیگه حالا نه غزوه را لغوی و اصطلاحی بر ما تعریف کنی؟ خودت آمدی که از من امتحان بگیری؟ نه امتحان نمیگیرم. غزوه را تو دزدی معنا کردی. میشه بر ما بگی در کدام قاموس، در کدام واژه‌نامه غزوه به معنای دزدی است؟ اینمی کتابا که بخونی در کلش در یک واژه‌نامه بر ما بگو که غزوه به معنای دزدی آمده. سیکو برادر نامش میتونی غزوه بونی، سیره بونی. نه نامش نمیمونیم. چیزی که در کتاب اگر کتاب قبول داری که اقرار کردی غزوه است. غزوه از خود تعریف داره. حالا در کدام واژه‌نامه روی دنیا تو غزوه را به معنای دزدی خواندی؟ دوستای گرامی یک 5 دقیقه با آقا گپ میزنم چون برنامه‌ام خلاص شده. باشه که ما کتاب برای بیادر بکشم، از روی کتاب خودشان غزوه را کنیم. حالا آقای شفیع عیار برای ما در یکی از قاموس ها، در یکی از واژه‌نامه ها برای ما میکشه که غزوه با معنای دزدی. سیکو غزو 4 کتاب سیرت رسول الله. اگر کدامش شک داشتی بگو که مرا نشان بده. من سوال ما بود که در کدام قاموس، در کدام واژه‌نامه غزوه به معنای دزدی است. باش بیادر. در غزو 4 که غزو بدرالاولا است، بعد از اینکه محمد میره و نفرها در منطقه نمی باشن، محمد پس طرف مدینه میره، اما پیش از یک طرف مدینه بره 8 نفر راهی میکنه طرف مکه. حالا من از اینجا برات میخوانم که از راه مکه که اینا میره چی میکنن. میشه بگو که سوال ما چی بود از خودت؟ سوال خودت یک سوال بیفایده بود. همون سوال بیفایده را جواب داده میتونی؟ گوش کو پیره یاد بگیری.
آخیر امو سوال بیفایده را جواب داده میتونی؟ تو پشت سوالت نگرد بیفایدگیش میشه برای ما بیان کنی کدام نقطه بیفایده بوده؟ آقای شفیعیار من به ساز تو بازی نمی کنم. ساز ما رقص هم نکده، این سن خوب نیست که رقص کنی. من گفتم کدام نقطه سوال ما بیفایده بوده امو بیفایدگیش برای ما بیان کن. حالا وقتی که من اینی را خواندم تو باز میفهمی که چرا ما محمد دزد میگم. باز ما سوال می نبود که تو چرا پیغمبر دزد میگی، سوال ما ای بود که در کدام واژه‌نامه غزوه به معنای دزدی است. باز برات میگم که چرا غزوه یعنی دزدی. خب اون امور در کتاب بر ما نشان بده، نظر شخصی تو بر من معیار نیست. ما سوال شخصی تو به ما معیار. سوال شخصی من نیست، سوال من از کتاب است. چیزی که تو میگی در کتاب است، در کتاب بر من نشان بده که غزوه به ما آقای ابوذر غفاری یک دقیقه صبر. ما ابوذر غفاری نیستم. خوب از عینکای تماندی انشالله که مرا فراموش نمیکنی. خدا کنه که به یک دلیل خوب فراموشت نکنم. انشالله که هرگز فراموش نمیکنی. اگر برای ما این میره ثابت بسازی که امی در کدام کتاب خواندی، نظر شخصی تو برای هیچ کسی معیار نیست. سایکو بیادر گل امی کلا و امی عینکت یک رقم در رویت نمیخونه. خب ادامن نتک وقتی که یک شخص سوال جواب داده نمیتونه تعرض شخصی میکنه. میشه سوال مرا جواب بدی؟ گوش که شاید که این میره که بخوانم شاید بفهمی. پس در حالی که عبدالله ابن جهش که بچه عمه رسول خدا بوده به نخله رسیدن، اتفاق را کاروان از آن قریش از جانب طایف می آمد و عدیم و میویز داشتند و به نزدیک عبدالله ابن جهش فرود آمدند. چون ایشان را دیدند که سلا گشوده بودند و نشسته بودند بترسیدند، ولکن ایشان را نشناختند. پس چون ایشان را نشناختند با همدیگر گفتند که این جایگاه مقام نباید کردن و زود رحلت باید کردن. او کاروان بیچاره که رسیده بود ای باند محمد که دید گفت حالا اینجا باید نباشیم، پس شیم که نفرها کلش سلا آماده دارن. خب خلاصه اینجا شیشته بودن که در اینجا بچه عمه محمد در این سن که بود گفت والا اینجا عجیب یک مشکل داریم ما. از یک نگاه اگر یک روز دیگه بانیم که یا پیش برن به سرزمین حجاز میرسن یا عرب و در اوجا ما حق نداریم کس را بکشیم و اگر در همیجا باشن حمله کنیم همین ماه حرام است، بازم غلط کاره. چی کنیم؟ بکشیم بانیم؟ خب بالاخره گفتن والا نمیکنیم که یک چانس باز گیر ما نمیه. باز اینا گرفتن و حمله کردن در سر همو نفرهای کاروانک چوچه. یکی از اینا را که چوب تیر واره انداختن او را کشتن. دو تای دیگهش گریه خود رفتن. باز نفرهای رسولتان او را گرفت دست و پای بسته کت شترها و مالشان بردن و مدینه. باز در مدینه که بردن در اوجه رسول خدا خود آدم چالاک بود، فکر کرد که ولای کمال اینا را یا تقسیم میکنن. گفتشان او بچه تو در ماه حرام نفر کشتی، تو در سرزمین اجاز کشتی، بسیار خدا قاره، بسیار قاره، بره مال و شطور نفرها را در وجبانین. خودتان او را بسیار بار خطا کرده بود، از ترس با بریختن دیگر که گفتن والا ما را رسول خدا نکشن. باز با که رفت رسول الله کاروانکشان آواز کرد، هر چی را که میخواست میگرفت و خود و اگر میفهمی که باز آیات از قرآن آمد یا که نفرهای خود سیکو که محمد چطور بازی میکنه. ارا اینه خدا را میگه که خب امی جرم کشیدن مومنین از مکه زیاد است یا کشتن مومنین چی؟ کفار. امیر در کجا را خواندی؟ امیر در کجا خواندی؟ امیر گپ را گفتی در کدام آیه قرآن خواندی؟
او رو ما برات نمیگم، او را خودت کارخانگی درست. کارخانگی منه. وقتی که تو بیان میکنی تو باید سند داشته باشی. اگر این را کشیدم باز بکش دیگه. بکشین. باز با ما دین تا قبول میکنی برای من. اول اونمو را ببینیم که چی نشته کده. تو اول حقانیت صحبت تا بیان کو که در متن چی نشته شده. تو نمیتونی که بدون کانتکست یک مسئله را بیان کنی. اونمو را بیان کو برای ما. امو را در آیت قرآن نشان بکنی. امید همیشه است. ما از وقت برنامه تیر شده، هفته دیگه زنگ دی، باز ما امو را برات میکشم. وقتی که کشیدم دیگه امیدوار هستم که دین اعلام کنیم. بسیار خوب. اگر اینمی حرفت با اینمی الفاظ ثابت کرده نتانستی؟ نه، با این الفاظ نیست. مقصد یعنی از جان خود اضافه کردی کلمات، درست؟ یعنی من معنایش برات میکشم. معنایش؟ و خود با کدام لسان خواندی که معنایش میگی؟ با لسان فارسی. با لسان فارسی معنایش بیان کردی؟ بله ها. آیا در متن اینم تو آمده؟ تو دیگه حالا ایره تو چی نکو که اگه دوش یک کلمه یعنی اگر تو از دلت هر چیز گفتی ما او را دیگه باید بپذیرم، درست؟ همین معنایش از قرآن اینمیست. اگر نبود؟ اگر نبود دیگه باز والا بیایی بکشین، در 1400 سال رو بیایی بکشین. چرا مظلوم نمایی میکنی؟ مظلوم نمایی نیست. مرا میگه اگه تو بود دین تره حاکو، من میگم اگه تو نبود باز مظلوم نمایی میکنی؟ همین دین در 1400 سال جزی دروغ قتل کشتار بوده. این همین مسئله که اینا آمدن در یک جای کمین گرفتن، مسافرین یکیش کشتن، مالایش گرفته دست بسته به محمد بود. محمد در اوجه باز یک چال دیگه از سرشان گفت که خدا قهار شدن. آقای شفیعی، یک سوال بسیار ساده. نه، سوالتان بر هفته دیگه باشه. نه، سوال بسیار ساده.